Zararlı bir şey. Kasiye mi? Memeli. 그지? 이게 뭐야? 고리한 거지. 어려워.
باشه میدونی که الان شده ساخت اتریش زده بود میزای ایمیلی من الان که اینو الان ماب شده ولی کلا سایت اخلاقی نسبت به هم می‌ذاره چه سوال؟ آره گفت خوش شده اولین تره نمی‌ترسه که دارم چطوره ولی اون 14 بود 17 سالگی بود ولی موزیکانش بوده میشسته چی اضافه نمیتونی قانون موزه هست اضافه نمیتونی کنی و میتونی رو برداری این یارم سخت میشه مثل کاف هست جامعه موزه هستی مدازه جامعه چی کنی بده کاف هشتون مصالحات بوکت جلیفهی هستی اسکی چوب اسکی برای سامون بهتری وزارت روزستری در راه بلدی دست پنجه اولین پرواز رزو برداریم توضیحاتشون هم بگیم جلو قشنگ توضیحاتشون که بقیه هم کنش
تمام نوشته شد. این باید بگیم خوشه این باید میخوایم